سلام و درود، امیدوارم که حال یکایی شما عزیزان خوب باشه. توی این قسمت یه برنامه خاص براتون داریم. خیلی از شماها پرسیده بودید که من چطوری یه شیئی رو از رو زمین بردارم. روش های مختلفی هست. من توی این جلسه میخوام آسون ترین روش و روشی که بسیار کاربردی هم هست و اکثرا با همین روش کار میکنن رو بهتون آموزش بدم. خیلی خوبه، روش ساده، خیلی ساده میتونید هر کاری رو باش انجام بدید و دیگه بقیه‌اش میمونه برای تکنیک‌های حرفه‌ای تر. مثلا یه چیزی رو برمی‌داری، مثلا اون اطرافی که نمی‌خوای پدیدار باشه مثلا مسکش کنید. این داستانا که دیگه میمونه مرحله بعد میتونید با ذوق و سلیقه خودتون انجامش بدید. اگرم نیاز باشه من خودم کلیپ برای ضبط میکنم. خب برای شروع من یه دونه سیب خوشمزه گرفتم، میارم داخل نظر موهو. به به، میارم یه سایز مناسب. حالا فعلا سایزش مهم نیست چون اول بعد بندازم زیر مجموعه این و بعدش میرسیم به تنظیم سایز. نیازی به پنل استایل ندارم و خاموشش میکنم و شروع میکنیم به کار کردن. ببینید، من این کاراکتر آماده خودم رو استفاده کردم که دیگه نشینیم برای این کاراکتر طراحی کنیم. و خب ببینید، کاراکترهای دیگه هم که خودم دارم کار میکنم کاراکترهایی هستن که کپی رایت دارن، من نمیتونم استفاده کنم داخل آموزش بچه‌ها و این مشکل ساز میشه برای من. خب بریم برای شروع. من اولین کاری که میکنم میخوام ببینم این توی کدوم دست میخواد سیب قرار بگیره. میگم این دست، درسته؟ من سیب رو توی اون دست قرار میدم. بذارید سیب کجاست؟ اول دست رو پیدا کنم. این دسته. اوکی، دست رو پیدا کردم. حالا که دست رو پیدا کردم، ببینید بچه ها، دست دو تا حالت مختلف داره. یه بک داره، یه فرانت داره. خب و جالب بود چون توی سویچش اینا تغییر میکنه. خیلی ساده. من این سیب رو میام میندازم داخل روی این دست. مثلا بذارید ببینم، یه به جای اینکه این کارو کنم، خب چون این دو تا لایه مختلفه و سویچ لیره، نمیتونم مستقیما بندازمش توی این سویچ لیر. پس چیکار میکنم؟ میام میندازمش فقط توی این. خب نمیخواد روش بندازم. این بهتره که بره زیر در واقع. خب ببینم فقط تو نرفته باشه. اوکی. به بچه سویچ لیر بود نندازین چون میشه یکی از سویچ ها، یعنی یه دونه از جای این دستا میاد. من این رو که آوردم انداختم اینجا. خب میام ببینم جاش کجاست. خب رو زیر کجاست. خب الان پس بهتره بندازم رو. بله، رو باشه بهتره. خب سایزش رو کمی مناسب تر میکنم و الان که توی دست کاراکترمه، خب این رو اینجوری میکنم. این اینجوری باشه بهتره. اوکی. حالا کار دیگه که انجام میدم، این باید وصل بشه به این بن. ببینید این دسته که میخواد برش داره. الان من اگر این رو تکون بدم، سیب منم تکون میخوره به همین سادگی. حالا چه اتفاقی میخواد رقم بخوره؟ من میگم که آقا فعلا اینو نمایش نده. نمایش نده. خب ببین دو حالت مختلف داره. یا میتونم با سویچ لایر این کار انجام بدم. خب بیام بگم آقا تو یه گروپ باش. خب مثلا این یه گروپ ویت سلکشن بسازه. خب بذارید من این اصلا مخفی کنم. خب و اصلا مخفیش هم نکنم، بیاد این بیفته داخل این. خب این دوتا موقعی که دست تو این حالت نمایش داده بشه، ببینید مثلا دست عقب داریم دیگه نمایش نمیده، دست جلو میاد نمایش داده میشه. یا اینی که فعلا بیارمش بیرون، این حالت رو بهتون آموزش بدم. میگم که توی حالت عادی شما اصلا هاید باش، انیمیتد افکت روشن باشه بچه ها. همیشه موقعی که میخواید انیمیت کنید همچین صحنه‌ای رو، میگم حالت عادی شما صفر وجود نداری. خب یه سیب دیگه من میارم توی همون ابعاد و اندازه. میتونستم از همونم دوپلیکیت بگیرم ولی خب من صلاح نمیبینم من از اون دوپلیکیت بگیرم. بذارید این سیب دیگه نباید داخل اصلا لایه مربوطه به این کاراکترمون باشه. این سیب رو من حدس میزنم حالا همسایه سعی کن شما همسایزش کنید. من الان دیگه نمیخوام وقت بذارم که همسایزش کنم. این سیب رو بذارید من یه چکم کنم. به نظرم همسایزه، مشکلی نداره. خب حالا دیگه وقت ویدیو رو نگیرم. این سیب رو میذارم اینجا. خب کوچیکترش هم کنم کمی و همینجا. خب هر چیزی میتونه جای این سیب باشه دیگه. هر چیزی که شما سلام میدونید و حرکت ها میتونه پیشرفته تر باشه. من فقط دارم کلیت کار رو بهتون میگم، سوالایی که پرسیده بودید. حالا میام سراغ کاراکترم.
میگم آقا از فریم 1 انیمیت شو. بچه اوتو فریسکی رو حتما روشن کنید توی شرایطی که حوصله ندارید، نمیخواید دونه دونه انیمیت کنید. خب و خیلی براتون کمک میکنه. من یه کلیک کنم کل قسمت های مختلف رو برای من کی فریم براش میسازه. میگم از فریم 1 تا فریم 6 یکم سر بیاد جلو، کمر خم شه. خب از فریم 6 تا 12 خب این دستشو بیاره جلو. خب یکم کمر خمتر شه، این سر بره بالاتر، این دست بیاد اینجا. خب ببینید بچه ها، من این تا اینجا اوکی. من فریم 6 خب قبل ترشم حتی ترجیح میدم که دست کاراکترم باز باشه. خب پس دست کاراکتر رو باز میکنم. اینجا از فریم 6 تا 12 دستش رو نمیبندم، کمی میبندم. خب دست بسته نمیخوام باشه. پس اینجا میاد، اینجا کمی دست بسته میشه که یه حالت گرفتن سیبو داشته باشه. حتی میتونم اینجا هم کمی بسته تر باشه و اینجا خیلی دیگه بسته تر باشه. خب نگاه کنید چه اتفاقی میفته. آها اینجا خیلی اوضاع بهتر شد. توی همین حین که رسید به اینجا، توی یک فریم بعد این اتفاق بیفته. چه اتفاقی میخواد بیفته؟ من دبل کلیک میکنم روی سیبم که هاید اینجا، میگم اینجا خب از صفر بشو یکی لحظه من یه اپلای بزنم. خب بعد دوباره برگرد بشو همون صفر. خب اینجا تا اینجا شما صفر. حالا برمیگردم یه دونه جلوتر، میگم اینجا شما میشی 100%. خب سیب من اینجا وجود داره. خب فقط به خاطر اینکه زاویهش اینجا با این کارایت همه چیز من اوکی باشه، همین لحظه من سیبو میچرخونم، سایزشو درست میکنم. ببینید بیا اینجا، نمیخواد دیگه حالا جاشو عوض کنم، فقط سایزشو درست میکنم. خب نگاه کنید چه اتفاقی افتاد. اینجا سیب یهو پیدا شد. چه اتفاقی میخواد بیفته؟ میخواد همزمان با این سیب، این یکی سیب من دبل کلیک کنم روش، انیمیتد افکت روشن باشه، این تا اینجا 100. خب یه لحظه میکنم 99 بچه، به خاطر که بتونم کی فریم بذارم. خب و بعدش دوباره میشه همون 100. خب نه 100ش هم نه، زیاد اتفاق خاصی نمیفته. بعدش یه فریم میاد جلو، ببینید یک فریم میاد. اینجا نیستش، اینجا هستش، این میشه 0. خب اوکی. یعنی چی؟ یعنی اینی که این اومد جلو، اینو میخواد ورداره. خب برشش میگم هم سایز باید باشه. خیلی دقت کنید به این مسئله، سیباتون رو قبلش دقیقاً یکی کنید. خب هم سایز که باشه، این تکونه اینجا هست بچه، این تکونه نمیفته، دقیقاً انگار یک سیبه که داره این اتفاق رقم میخوره. بذارید من این سیب حتی بزرگترش هم کنم، میتونید حتی اینو یه ذره کوچیک‌ترش کنم. بذارید ببینم این درسته. آره دیگه تا کم و بیش. حالا شما قبلش باید درست کنید، نه اینی که اینجا سایزش تغییر کنه. من اصلا نمیخوام الان سایزش رو عوض کنم، این سایز کار اشتباهی هم بود. خب الان اتفاق افتاد. خب و سیب اومد تو دست کاراکتر من. ببینید اومد تو دست کاراکتر من. حالا از این به بعد جالب میشه. خب از این به بعد اگر کاراکتر من یک لحظه اینجا مکس کنه، خب بذارید ببخشید یک لحظه اینجا مکس کنه، اینجا دستشو ببره بالا، خب خودشو ببره بالا، اینجا اون سیبو برداشته، اینجا اون سیبو برداشته کاراکتر من. نکنید ببینید این برداشتن یه شی از رو زمین بود به همین سادگی. خب حالا دیگه میتونه این شی رو گاز بزنه بخوره یا هر اتفاق دیگه که خودش دوست داشته باشه باش انجام بده. این یه مدل. خب یعنی ما یه مدل انجام دادیم. فقط میگم تنها کاری که من اولش انجام ندادم و به خاطر اینکه وقت ویدیو رو الکی نگیرم این بود که هم سایز نکردم سیبا رو، که کار اشتباهی هم کردم، بعد این کار انجام بدیم. من بر فرض اینجا مثلا میگم که آقا اشتباه کردیم هم سایز نکردیم، حالا مهم هم نیست. خب یه کار دیگه بیایم انجام بدیم. خب نمیخوام سیب اینجا هاید و نمیدونم این کارا رو دیگه یه ساعت انجام بدم. آقا سیب اصلا کی گفته هاید باشه؟ هاید نباش. خب شما هاید نباش، از همون اول 100 باش. خب تو چی؟ تو سر جای خودت وجود داشته باش. خب تو باید هاید چی اون لحظه ای که ما نیاز داریم که هاید بشی. خب چیکار کنیم؟ این رو میگیرم میندازم. ببینید اول از این یه دوپلیکیت میگیرم. خب این میشه دست خالی. من یه لایه اضافه کردم دیگه اینجا. خب دست خالی. این یکی میاد کجا؟ این یکی نه، این
این میاد توی دستی که پر، یه جورایی اسمش مثلا میگم این دست پره، این دست خالی. اوکی اوکی. خب همین دست پر و خالی رو بریم حالا با هم دیگه کار کنیم روش. کاراکتر من میاد اینجا دست میبره، سیب مخفی میشه. سیب که میخواد مخفی بشه بچه میام روی سویچ لایرم اینجا، میگم سویچ لایر عزیز شما اینجا دست خالی هستی، یک فریم جلوتر باید دست پر باشی. خب یه حالا چیکار کنیم؟ بریم ببینیم چی شد. فهمیدید؟ این دوتا روشش، کلی روش دیگه وجود داره و تکنیک دیگه وجود داره که شما میتونید باهاش این کارا رو انجام بدید و خیلی ساده هر شی رو از رو زمین بردارید. حالا کاراکتر من هر تکونی بخوره، هر جا بخواد بره، هر کاری بخواد انجام بده، ببینید این اصلا از اینجا به بعد، خب از اینجایی که سیب تو دستشه دیگه، مثلا هر تکونی بخوره، هر کاری بخواد کنه، این بخواد اصلا بره بیاد هر کاری کنه، اون سیب دیگه تو دستشه و سیب دیگه ای که اینجا وجود داره اصلا وجود نداره در واقع، اینجا هاید شده و میتونید اصلا کلا مثلا میگم ما از اینجا به بعد ببرینش بیرون از صحنه که هرچند روی رندرتون تاثیر نمیذاره چون اصلا وجود نداره، ولی در کل برای اینکه شلوغ کاری نباشه و چیز اضافی تو صحنه‌تون نباشه میتونید ببرینش بیرون دیگه از اون فریم به بعد، کاری نداره. مثلا من اینجا بوده، میگم آقا تا اینجا شما بودی با ما، خوش گذشت، به سلامت، شما برو بیرون دیگه، ما از اینجا به بعد اصلا چیزی به اسم موسیقی نداریم مثلا تو صحنه. خب تمام شد رفت کارش. اگه این ویدیو خوشتون اومده همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید که ما هم انرژی بگیریم و ویدیوهای بهتری براتون منتشر کنیم. آموزش افتر افکت هم ببینید. خدا نگهدار.